دوستا و قومای گل سلام. آیا قد شما در پیش آمده که خود شما یا شما قدگو شخص ملاو شده باشین که فرم سال که است اونا ناجور شده باشه و اونا رفته باشه گوگل توخ کنه، گوگل سرچ کنه درباره ناجوری که است و درباره علامات شی، بس درباره دیاگنوستیس شی، بس امی تر که درباره علاج شی. بس از بعد قص کانفیدنس باشه که فرم سال اگر رو پیش یک دکتر که موره دکتر اگر فرم سال رو یک مشوره میده که فرم سال قد گوگل سرچ ازو کم مختلف است بزو که است گوگل زیاد تراست منه یا فرم سال قص کانفیدنس هم گیاره نی دکتر که است غلط درو ما که است د اینچ که است صحیح است. ما خبر نیم شما قدی تر فرد که است ملاو شدین یا نشدین یا شما زی اکسپریانس تیر شدین یا نشدین. ما قدی تر مریض که است روی دروش دادم که او که است مشوره چند دکتر که است بالکل گوش نمیکرد. او که است خود چه مرافت گوگل که است توهم کرد. به هر حال او ریسرچ پیپرز حتی که است توهم کرد زیلی ولشی بود مطلب او ریسرچ پیپرز توهم کرد از منیزو که است یک پوینت بدرم کرد و زوات که است قد دکتر که است آرگیو میکرد که یار این یک ریسرچ برو بدرشته منیزی ریسرچ که است انتر ریکامندیشنز است بس که دکتر که است هو که د زبان از خود که ور اکسپلین میکرد که مطلب ور سمجاو میکرد که یاره ایتر که تو کی پیپر که تو درو مگی یا فرم سال تو کی گوگل منی اونا صرف یک اکسپکت شسته مطلب تو کی ناجور تو کی است تو یک بلوک هیستری دیگه داره تو یک بلوک چیزای دیگه داره یک بلوک ایشوی دیگه داره تو باید که است اونا رو کنسیدر کنی مطلب یک هولیستیک اپروچ که است ده زبانی دوایی که است ده زبانی مدیسن که است اور مگه به هر حال های پیشنت که است یا این ناجور که است بسیار سوخته میشد زیادی تیم که است سوخته بود و هر کسی که گیر میکرد مطلب که است مو شکایت میکرد که این دکتر که است سرش خلاص نمیشه اینا که است وقت نداره مو که از مطلب از مدیکل اسکول که برو بدم شه بس اینا هیچ وقتی نداره که از بعد بخانه از بعد چیزا کنه بس د بنیاد هر چیز که د اسکول خواندن یا هر چیز که تجربه کردن د بنیاد منزو که است خود خدا جور کردن که است اینا مردماره تر چیزا که است ریکمند یا اینا که است از مدرن ریسرچ که است از چیز ریسرچ که است اینا فول جدا است یعنی د دیگه زبان که است و مریض که است مگر ما چه اسکول نرفتم مدیسن نخواندم ما صرف د بنیاد از کی گوگل سرچ کردم یک چند ریسرچ پیپر خواندم ما وقت اکسپرت هستم که مطلب ما از دکترها که زیاد خبر هستم دوبارش به هر حال این کانفیدنس را که است که مثلا کسی یک آدمی که کم گو چیز که میخانه مطلب شروعات یگو سبجیکت که تاکي منیش مایه او خاص کانفیدنس منی حاصل منه او خاص مطلب اوور کانفیدنت مشه اوور استیمیت منه اسکیلز خوره اوور استیمیت منه فهم خوره ریلیتد د زو فیلد کسته که بعض اوقات کسته اکسپرتس کی یک آدمی که منی زو کسته 15 سال 20 سال 30 سال عمر خود ده اونا که است از اونا که ده خود خوره ماهرتر که است خیال نه مطلب کانفیدنس لیول ازی که است از اونا که ده هم بالتر مثلا اگر یک چند پیپر خوانده یا فرض مثال یک چند گوگل آرتیکل خوانده او که است کانفیدنس شده اینجا او که اکسپرت که است کانفیدنس شده اینجا است مطلب از او کدام بالتر است دیگه بیل که ما مطلب شماره کم که است بریشم که است نشو بدم اگر دوستایی که چیز است ما کلوز د کیمرا مو دیگه نال شما توکن اینچ که است شمور که است د دیاگرام هم که است منی زمین گرن توکن منی ز دیاگرام هم که است ایکسپلین که مطلب یک کانفیدنس از ای که است د ایکس د وای اکسیس که است شما کانفیدنس را که است میگرن ما دفعه دیگه هم که است برای شما نزدیک میرم نزدیک کیمرا که است توکن شما منی وای اکسیس که است شما کانفیدنس نشون میده منی ایکس اکسیس که است نالج که است نشون میده یعنی د دیگه زبان که است او فردی که مثلا که است تازه میخواد شروع کنه او کانفیدنس لیول از او که است اثری اکسپرت کده از او که کانفیدنس لیول چه بسیار زیاد است لیکن بس یک اکسپکت دیگه مطلب ما دیاگرام شمار که است دوباره که است نزدیک شمیرم لیکن بعد از اینکه مطلب کام علم که اضافه میشه ما ایکس اکسیس که شما کم پیش مورین از بعد که است او کانفیدنس لیول اچانک که است تام اوپر فول که است تینک منه بس ای که است بسیار امپورتنت است که مطلب اینی است که تینک منه و نی یک مقصدی که مطلب ما ویدیو جور منم اینی است که فرض مثال اگر تو یک دفعه کانفیدنس لیول تو فول بالا بس اچانک کانفیدنس لیول تو فول تام اوپر
بس لیکن اونو سر کست داوت مگه ای کست خاص طور پر برای استودنت ها کست زیاد امپورتنت از ما یک استوری قدش ما مگم دوازی باره کسته بس از بعد اگر تو حوصله کنی دینچ کست از بعد تو بخانی مطلب تو دینج استادنش نگر تو بخان بس استی تو کانفیدنس خو ریگین منی بس تو د ایکسپرت لیول که تو مرسی تو دوباره کانفیدنس داری لیکن بعضم تو او قدر اعتماد نداری نسبت ده کی نسبت از یک آدمی که تازه کسته در منی فیلد کسته اما آدم مثلا کسته او بسیار کم تازه شروعات چسته مثلا یک بنیادی چیز داره خب امی چیز رو کسته ما در صورت یک دایگرامی دیگه هم کسته شمور نشو میدم تو منی دیگه اگری کیمبریز ما کسته شمور نشو داده تنیست مطلب سیم چیز هسته بالکل هم سیم هسته دیگه نال مطلب منیزی شما وش منین که یک طرف کسته نالیج هسته بله ایکس اکسیس کسته بله وای اکسیس کسته کانفیدنس هسته لیکن شما میگرین امو شیبره بالکل شما میگرین مثلا کسته ما از دور خو شمور کیمریم شمور نشو داده نمیتونه لیکن بیسیکلی شما که بینگن تو که مطلب کسته اینی نالیج مطلب اینجا آدم که تازه استارت کنه تو کانفیدنس لیولز چقدر باله بس اچانک کسته تام اوپره ما رو دوباره بیرم بلیزی بخشش باشه اینجا مثل تکنولوژی است کم برای پیپر اگر میوردم کم برایش آسان است چرکی کیمرام کسته کوشش منه کی فوکس کنه ولیش تو مطلب کسته یعنی کانفیدنس لیول فول های بس اچانک کانفیدنس لیول فول ټینک منه اینچ کسته بس از بعد تو خسته استی اگر وہ صبر کنه حوصله کنه بیخان تلاش کنه واپس کانفیدنس لیول شکسته بال موره خو یک کسته یک فنومنا است ای مطلب یک چیز است که مطلب د بنیادی ریسرچ است د بنیادی استاتستیکس است اگرچه مطلب مردم است که د ورزی داوتس هم داره لیکن مطلب یک فیلد قابل قبولم کسته هست تا قدر مطلب کسته د نامی دو فرد است که مطلب ریسرچ کرده شما کسته مزید د ورزی گوگل کده خوانده میتونین ما کسته نام شیشم مگم دنینگ کروگر دنینگ نام یک دنه آدمش بوده که ریسرچ کرده کروگر کسته نامش دیگهش بوده مطلب دو فرد بوده که نفر مثال کسته د یونیورسیتی که نزدیک خانیز موسته اینا کسته بیسیکلی د اینچ کسته ریسرچ کرده دن د چیزه کسته دیگه او نا که ریسرچ کرده به طب طریقه ریسرچ از نایی ترسته دوستایی که اگر برای بعض دوستان میتونه این چیز بورینگ باشه برای ازنا کست ما معذرت میخوایم اگر حوصله کنین شما کست برای شما فایده مون اگر شما کم حوصله کن گوش کن یک چند پوینت است در نظر از ما که اهم است خاص طور پر اگر شما کست استودنت هسته خب دیگه اونا چی کار کرده مطلب چطوری دزی نتیجه رسیدن مثلا این دیاگرام کسته بنیاد ازی چطور است بنیاد ازوی ترسته که مطلب اونا کسته استودنت ها اول کسته یک امتحان بیده یک مطلب یک کویز میده بس از بعد کسته اونا رو پیش ازی که ریزلت شیر اونا رو نشو بیده که ریزلت یزو اگزام یا کویز رو نشو بیده دیگه اونا کسته از اونا پرسان میکرد خو مطلب تو چی خاص کانفیدنس داری تو چی خاص اعتماد داری که تو مطلب در کدام جایی کسته هستی مطلب تو چی خاص چطور پرفارم منیم زی کویز منیم زی اگزام پرفارمنس است تو چیز بوده بس جوابای از نار میگره بس تو جوابای از نار ریلیتد ده نتیجه کویز کسته یا نتیجه اگزام رو کسته ارتو میکرده بس تو اون کیو آدمایی که تازه یک کلاس رو استارت منه تازه من یک فیلد پایشته ده اونا کسته ایتر خیال نه که اونا از ایوریج کده بالتر کسته پرفارم منه پرفارمنس از نه از ایوریج بالتر است بس امزو خاطر کسته ایر مگه اونا کسته اوور استیمیت منه کانفیدنس لیول از نه بسیار زیاده که اونا کسته از ایوریج کده بال است یعنی نالیج لیول از نه بسیار بال لیکن بعد از اونایی که مطلب منیزی فیلد کی کم مندن مطلب چند دیر کی ممنه بس اونا کسته اعتماد شی فول اچانک تنک منه مثلا کسی یک سمستر دو سمستر سه سمستر که میخوانه تو که کامپلکسیتی از اون فیلد را تو هر فیلد که تو بگیری وقتی که کامپلکسیتی پیچیدگی از اون فیلد تو لیولی نالج که کار میشه لیولی سکیلز که کار میشه اچانک کسته کانفیدنس از نه کسته تمام پر تنک منه فول د زمین بس او تیم کسته اونا داوت کدو شروع منه شما شاید ایتر محسوس کرده باشین که یک گلوگ استودنت هسته که دنزی لیول کالج را یا یونیورسیتی کسته اعلانه مطلب بعد از 2 سمستر 3 سمستر 4 سمستر 5 سمستر چرا اونا اعتماد نفس شکسته وقتی که نتایج امتحانایش نتایج چیزش که مایه دیگه اونا هرت میشه مگه یارو تر که مو توقع میکرد که او قص پرفارم منی او قص که بو میخوان دیو چیزا میکرد او قص نتیجه کسته مو درو نمیگیری اونو انسرتینیتی کسته اونو چیزا کسته دمنی از نامه
مثلا اینی امپورتنت که متى ماش مور دیاگرام که نشون دادم ما کسته دوباره مگرم وقتی که تو تانک منی مثلا کسته اینجا مثلا کانفیدنس لیول شم که فول که از اینجا شروع که منی تو کانفیدنس لیول شم فول پیک نه از بعد که تا که مپره بس اگر دینیچ کسته اینی اصلی امپورتنت اینجا که مردم خودون خور داوت منه داوت کدو شروع نه گلوگ استودنت خاص طور پر منی لایف استودنتس کسته بعضی خو منی لایف دیگه پروفشنال زمسته ایت مثلا تو گو بزنس که استارت نیم سیم پروسس است لیکن اگر نه حوصله کنه منی زو کسته مزید خود تلاش کنه برای بهتری برای چیزی خود تو خسته استی دوباره گین نمونه دوباره کسته بال مور دیگه مثلا اصل امپورتنت گبی است که وقتی که تو خود داوت منی بلی کیپیبیلیتی خو بله نالج خو بله سکیلز خو بله ازی که تو یک کار که تو استارت کردی آیا تو رد نتیجه رسنده میتونی یا نمیتونی که مطلب چند شکست که تو مخوری دیگه ازو مطلب اگر تو اونجا حوصله کنی صبر کنی بس او استه تو دوباره چر که تو بهتر میشه اوور تایم که است نالج تو بهتر میشه سکیلز تو کسته بهتر میشه سولوشنز کسته پیدا نی نو هاو تو کسته زیاد میشه راه که تو برایش پیدا نی بس استه دوباره اعتماد به نفس تو چیزا میشه بس استه همو تر چرا اعتماد به نفس میشه چرا که این دفعه که اعتماد نفس تو است ای د بنیادی سکیلز است د بنیادی مهارتای است د بنیادی تجربه است د بنیادی علم تو است که حاصل کرده د بنیاد علمی که تو ناکامیه گرفته پس امروز خاطر این دفعه که تو کانفیدنس تو منی این ریال کانفیدنس است اول نه کانفیدنس که تو داره تازه که تو من یک فیلد که مای اعتمادی به نفس که داره او اعتمادی به نفسی کاذب یا به اعتمادی نفسی جعلی یا ترکنی که اعتمادی به نفس است که یگو پشتوانه نداره یگو بنیاد نداره یعنی بنیاد ازو که است بله علم نیه بله تجربه نیه بله اسکیلز تو نیه او که است صرف یک اعتماد است که تو خود خیال نکی یار تو از ایوریج که زیاده همیشه تمام انسان ار تو 80% کنو نرمالی هر انسان تر خیال نکی اگر تو یک از اکثر انسانا که اونا که است اسکیلز خوب است علمش بهتر است فهمش که بهتر است یعنی مو هر چیز که است خود از اکثر مردم مو بهتر تر است بهتر دل زیادی پرفورمنس که است باز اونمزو خاطر دیگه امزو خاطر تو که شروع منی کانفیدنس لیول بسیار کسته بالا است خب ما شما رقت شما وعده کرده منی ویدیو که ما شما کسته گریزه استوری مگم استوری مطلب قضیه انترستینگ نیست لیکن یک لایفی استودنت ها کسته مطلب چیزا ما در بلوچستان یونیورسیتی که بودی دیگه شما خبر هستین که اوغو بلوچ یک گلوش که است اونا از کویته برو بای و باز از کویته که برو مایه اونا مسئله شیشتو داره مسئله خوردو داره کالا شیشتو استودنت ها خود خبر دیگه که از برو مایه اونا که است یک بلوک استرگلز که است ما و یک بلوکش که است فامیلیش هم که است و قص فاینانشلی که است مضبوط نیه دیگه باز از خاطر استودنت ها خامخا استرگل نسبت از نای که خانهش د کویته است اونا صبح کی یونیورسیتی ما چشت خانه مور دیگه بس خانه نان تیاره کالا تیاره تایم دارن که آرام کنن بخوانن دیگه نه جای شیشتو خوردو خاو کدو مسئله پیسه هیچ چیزا کسته کم فیس منه نسبت دزو دیگه که از برو مای بس و دویم گبی است که اونایی که در کویته میشنه اونا بهتر اسکول هم کست اکسیس در زبان چی بهتر است بهتر چیزا من اونایی که از برو مای او چیزا هم کسته گلو کنو لحاظم کست استرگل مطلب مو فاوندیشن نالج چم کسته بعضی ما مطلب پیش ازی پروفسور شدی پروفسور کسته بلوچ بوده چندن استودنتی بلوچ هم کسته شد یک دنیزو کسته ازی تیچر کسته درو اظهار مکد که ما مثلا ما از برو مادم مطلب امادم بریزی که خاندو کنم بریزی که زندگی کنم لیکن ما وقتی که کمپیر منم خود خورا قد از دوستایی که قد از موی جای کی امادت لیکن اونا اسکول نخونده اونا مثلا کسته طرف اسمگلینگ چرکس کویته برو ماده د بارډر نزدیکه مطلب اونا بنی کارا اسمگلینگ که اونا نه موتورسیکلا میچلانن انتر گاڑیا میچلانن انتر خوب چیزا درن اینج که مو استودنت دیگه مون نه صرف پیسه کوابی مو خرج میشه خودون مفول د سختی کسته زندگی نی لیکن مو تعلیم هم کسته درو استرگل بنی بازو پروفسور که اونجا بود مثلا کسته خالی چیزا گفتیاری کسته استودنت که داوت که خود فیل نه انسرتینیتی قد داوت کسته غیر یقینی بودوی و امو تر کسته که بلی قابلیت خو بلی سکیلز خو شک کدو یا خو بلی ذات خو شک منه یا خو بلی مستقبل خو داوت نه که یار مو د گوزی کو چیز آوتکم برو بدرم مگه ای انهرنت پارت یک استودنت است این مطلب یک بیسیک پارت سایکی استودنت است تو د هر جای که بوری هر استودنت کسته یعنی از یک از این استیج کسته تیر میشه
لیکن او پروفسور اکسپلین نکرد و ما کستا پرسانم نکردم، لیکن در ذهن از ما اکسپلین کردن نمیتونستم که یاره وقتی که یک استودنت که مایه او چرا باید کستا انسرتینیتی چرا یک انهرنت پارت است. انهرنت مطلب موروثی دیگه، یعنی مطلب تو در ارث میگیری، مثلا کستا لازمی حصه لایف استودنت است دیگه، چرا باید باشه، چرا کستا داوت قد انسرتینیتی پارتی سایکی یک استودنت کستا باشه اور ما کستا اکسپلین نمیتونستم. بس تا که مطلب یالی امروز که مطلب آبریشم پیش کنم می دنینگ کروگر والا چارت که ما آبریشم کستا پیش کردم، دنینگ کروگر کستا ایره افکت مگه شما کستا ایره خانده میتن. بس از بعد کستا ما میگنم یار استودنتا که تازه که کالج تازه یونیورسیتی شروع نوانه کانفیدنس است شروعی سال کستا، لیکن یک چند ماه که تیر بشه از بعد کستا او تنک کدو شروع مونه. بس اینج که داوت مونه اینج کستا یک گلوگ استودنتا کستا اعلام مونه، اینج کستا یک گلوگ دن استودنتا از بس که داوت شو زیاد میشه اونا کستا پیش نموره. اینی کستا کلانترین غلطی است دیگه. اگر تو مطلب استیک کنی، تو منجب هنگان کنی دیگه انگریزی، اگر تو اینجا حوصله کنی صبر کنی استه که تو کانفیدنس گینی، امتر که نالش تو زیاد میشه، امتر که تجربه تو زیاد میشه، امتر که اسکیلز تو کسته که زیاد میشه، امتر که کنکتیویتی تو زیاد میشه، بازو اعتماد نفسی که توی دویم ندفع میگیری او ریال اعتماد به نفس است، او اصل اعتماد به نفس است. اصل مقصد امزی پیغام امزی ویدیو کسته همه بود که چرا که ما بعض اوقات کسته دیسکشن ها کسته ما برای سوشل میدیا میگنم، خاص طور پر از ینگسترز کسته که اونا کسته داوت منن خود خور یاد برای فیوچر خو انسرتینیتی کسته دیگه. اصل اینی است که تو کسته بسیار کسته امپورتنت است که اگر تو استیکن کنی، هنگان کنی، اگر هنگان نکدی تو رفتی خو تایم تم ضایع میشه، بس تو پشیمانیایی که برای فیوچر داری و تو ایج وقت تو کانفیدنسی که قد علم قد اسکیلز ما قد تجربه ما تو ایج وقت کسته دزو لیول کسته دزو نمیرسیم. خب این خو مطلب یک نتیجه از این چیز است، مطلب گرافه که ما برایشون نشون دادم. یک چیز دیگه ازی کسته یک کانسیکونسیز ازی است که مردم کسته غلط کریر کسته انتخاب منه. مثلا استودنتی که تازه مایه نه، مثلا کسته اونا 10 میخانه فر مثال تازه که کالج مای چر که کانفیدنس لیول چه بالا بازو مگه یار ما هر فیلد که ما بنیش بور ما کسته منیزی کامیاب میشم دیگه. مزو خاطر کسته او بعضو قد چکار نه د جایزی که او کسته بوره قد یک انسانی که مهارت داره من یک فیلد منده تجربه داره یک عمر خور منی د جایزی که بوره قد زنا کانسلینگ کنه بیش نه قد زنا مشوره کنه صلاح کنه مشوره کنه یار تو که کامیاب شدی تو خو می کریر رفته تو منیم زی کریر منده منیم زی کریر چالنجز چطور است ام سوب تاشاو که تو میشنی لایف تی چطور است مطلب پتانسیل اینکم تو چطوره فامیلی لایف تی چطوره خود تو خوش است یا نیست بریزی چی استراگلز داره ادمزی جاب حاصل کدو ما چیز کار دارم پیش ازی که او چیزا را انتخاب کنه مشوره چی کار نه که از پشت ترند موره نه مستن مگه یار مردم مگه فیلال اینی چیز ترند میشه اینی قص کماینی تو اینی تر میشه بس مردم کسته پیش ازی که او تو کنه که یار ما می کار میتونم نمیتونم یا می کار ما باید مطابق سیچویشن از ما مطابق حالات از ما می فیت موشه نموشه پیش از اینکه کانسلینگ کنه او کسته انتخاب نه کریر انتخاب منه بس مریض کسته سالها میزنه بعد سالها کسته او بشک بعض اوقات اکسپرت مریض برو بدم شه بس تو منه که یار ای مطابق لایف استایلی که ما میخواستم فیت نمایه پیسهش صحیحه لایف استایلش کسته صحیح نیه نستن کسته پیسهش صحیح ماحول کارش کسته صحیح نیسته یا فر مثال کسته ماحول کارش ما کارش خوش دارم لیکن پیسهش صحیح نیسته انکمش صحیح نیسته یا فر مثال کسته یک استرگلای دیگه کسته دغول کسته بازمزو خاطر کسته کانسلینگ بسیار کسته ضروریه یعنی مطلب صرف د بنیاد یک قطره نالج که تو داری اعتماد به نفس که ما امیر میتونم د جایزو کسته تو یک فقط کانسلینگ ولا که تو گپ دی چیزا کنی و آدمایی که منی فیلد است منی اکسپرت منی تجربه که داره او کسته تو هلپ منه که تو بهتر فیصله کنی برای چیزی کسته و سوم چیز اینترست که تو میتونی بعض اوقات د بنیادی یک علمی که تو کم علم که تو داری د بنیاد زو بعض اوقات تو میتونی خطرناک کارا کنی منی خطرناک چیزا کسته انگیج چنی تو خود خوری خدمت برای تو کانفیدنس که تو داری دیگه او اسکیلز چیزا تو شاید نداشته باشی لیکن تو میگی ما کسته میخوایم اینی کار باز ما میتونم بلکه ما مطلب یک
پرسنل استوری از خود رو بگم، اگرچه امبریسینگ است، مثلا که مردمای تر استوریار شاید شیر نکنه چرا که او باعث شرمندگی یک انسان است، لیکن ما صرف برای ازی که مطلب دوستار بگم که یاره بعض اوقات د بنیاد ازی کاذب چیزا که است اعتمادی به نفس کاذبی که انسان داره میتونی تو جان خور حتی که در خطر بندخت. البته جان از بخود خطر میتونست جان در خطر باشه، لیکن استوری تر بود که ما که اینجا امریکا ماده بودم یک چند سال که تیر شد دیگه ما محسوس کردم که هر موقع است ذره دی گاڑی داره دیگه. خوب ما که است گاڑی دگیر ممات که است مو گاڑی خریدم، حالا خب گاڑی رو خریدم اینجی د پارکینگ زو چیزا که است اپارتمنت که ما د اپارتمنت میشیشتم استاده کردم، لیکن این طرز که باوجود از اینکه ما کار مکانیک کرده بودم، باوجود از اینکه ما کار مکانیک کلاس گرفته بودم، در کار مکانیک کار کرده بودم، دیگه یک بلوک کارای گاڑی ما خبر بودم هاو تو شده، لیکن ما هیچ وقت گاڑی درایو نکرده بودم دیگه. مزو خاطر که است لیکن ما خبر بودم که مثلا که است مینوال چطور است، بازو گاڑی که است ما گرفته بودم مینوال، بس ما گفتم خو آسانه دیگه. ما مطلب که است یک چیزر مونم مثلا که است یک هایر مونم یک می کمپنیای امو گاڑی کمپنیای که مثلا تو گاڑیات میده تو مور یک دانه چیزی زور که است تو میخری تو یک چند گنته که تو بله گاڑی درایو دلجی کت مطلب یک ریفریشر، بس ما مفهم دیگه رود مود لا مار که است مفهم کم دستاخ بله چیزا کنم بس فامیلیر مشم بس ختم دیگه، بس گاڑی خسته بس گاڑی چلاندو شروع نی دیگه. خب به هر حال دیگه ما که است چی کار کردم که رفتم چیزا که است کمپنی والا که است کال کردم، مطلب اونا ما پی کردم، اونا پر آور که است کافی هیوی هم چارجم کرد، بزیالی که او گاڑی که ورد او گاڑی قد گاڑی از ما که است مختلف گاڑی از ما مینوال ای گاڑی که ورد ای گاڑی که است گیرش که است اتوماتیک بود یک دیگه او استارت که میشه تو پوش بٹن والا از ما خمس کی والا بود دیگه. خب هر حال ای خب پوش والا گاڑی استارت رورم روستیم روشنایی تمام چیز که است با تیار کرده بود، بازی استاد که است پالوش علی چی کار کرد که ما خو مطلب 5 گنته مطلب کلاس گرفتم، علی که مر برد بلیک دن سڑک پراخ آوار که است سیده راشم که نبود، علی تو بلیزو گاڑی که ما مطلب خود ड्राइव مونی خود چند گنته تو موری بس چند گنته تو واپس ما 5 گنته تو پرام شدی، لیکن مسئله ترسته که چرکی روड پراخ بود، روड سیده بود و منیش که است رش نبود. ما صرف هم قصد بود که تو چرخو گیر خود بدلیمش دیگه، ما صرف کلچ میگیری تو قد گیر نه بخشش باشه خالی تو چرکی کلچ نداره دیگه او اتوماتیک گیر است، تو صرف که است گیس اینجا که است گیس میگم ریس هم میگه پاکستانی که است و بریک خالی پایت اینیر گرفته و تو استیرینگ گرفته دی. خود چرکی ما رکشه چلانده دو موتورسیکل چلانده دی، بس ما خبر بودم کانسپت ریس و چیزار خبر بودم دیگه. مزو خاطر که است و استیرینگ که است خود کنترل گذاشت خاص بله سیده روड خو مثلا نیه دیگه تو خالی دستاخ گرفته دیگه خو استیبل تمام چیز شی. بس مزو خاطر که است و ما نه ترافیک رولز زیاد خبر شدم و نه چیزا، لیکن چرکی بله نو گاڑی ششته و گاڑی استیبل و اتوماتیک گیر والا و بله سڑک پراخ سیده ورم فول تیز چلاندی ده های سپید رفتم سپید اول شروع است فول تیز بس واپس خانه ما دی سیفلی بس او کانفیدنس از ما ترجیح که یار خو ما خیال دارم دیگه مینوال رم خو ما خبر بودم گیرایش که است چطور بدلی میشه کانسپت من ذهنم بود داز ما گفتم بس دیگه ما یاد گرفتم دیگه. البته ما صرف ترسته که شاوت یک چند طرف برو بدر کردم که مطلب بله گاڑی که مزید کم کانفیدنس بس مورم دیگه برای ड्राइविंग टेस्ट که است بس مزو خاطر که است روز ټیم خو مطلب تر بود که ټیمای خزا که است آخرای خزا بود، روز ټیم افتاو بود گرم بود که مو گاڑی چلانده دی. شاو ټیم دیگه مستن که است ټیمای مولزان خو خبری و زمان که است روز شاوات دراز میشه بال شدم برای صبح که برای نماز کی بال شدی دیگه خو نماز کی بال میشه تبال طریق دیگه فل تمام جای شهر تاریکی پوری مردما که است خواست وزید دفعه گفتم خیال میتونم ما روड که است خالی دیگه تمام چیز پوری مردما که است خاور روډا خالی است ما بال شنو برم گاڑی رو برو بدرم یک چند راوند میز نکم دستایم که است صاف شنه یال که ما گاڑی رو برو بدر کردم خو بس چرکی کانسپتی موسم رو که است ما دوباره گاڑی خبر نبودم حال گاڑی کی سٹارٹ کردم گاڑی کی برو بدر کردم کم کی ड्राइव کردم مینوال بدو خش خبر بودم که مطلب ریورس چطور میشه گیرا چطور چینج میشه مینوال کانسپت داشتم. مسئله تر بود که اونجا یک نو مسئله برای ما پیش شد. مسئله چیز بود که گاڑی که است درونچ که تو میشنی که تو نفس میکشی انجن که داغ میشه و تو که نفس میکشی و چیکار میشه نفس است تو خو گرمه شیشه که بود یخ بود شاوتیم یخ شد
از دان از مو که تفت کی برو بدم شو چیکار کرد که شیشه پورا فاک کرد ویزیبیلیتی زیرو شد ما تقریبا خالی بلرد مثلا لایتار کست خالی میگردیدم لیکن ما رود نمیگردم گرد بر سامانه چیز نمیگردم یک دفعه ما ور خطا شدم از خانه کست برو بداشتی آلی چر که ما کانسپت از اینا بود که مثلا ما زیره هیتینگ تو داغمونی هیتینگ سیستم تو داغمونی بله شیشه کی تو فاگر پس بنی ارچ کس که قد وایپر بونم تو اون می صافید نمیشه چر که خو از درون دیگه شما کانسپت خبر شیشه کی خط از درون چیزامونی تمام فاگ گرفتت مثلا خاطر ما ور خشتاشتم گفتم ما پس کست خانه بیرم کست استفاده کنم چر که یک نو ایشو بود ما کست قضیه ایشو کست چیز نشدم فیس نکردم یکی ما ترن کردم باز او تیم کست سوبیگا بستی سیتی کست از این طرف درو د تیزی میمد یا که ما ترن کردم بس از این طرف ما او کست مرا مزید ور خطا کردم ما هیچ چیز نمیگرنیدم چرا مثلا گفتم شیشه کست فاق ما هم کست د تیزی ترن کردم د تیزی که ترن کردم اندازه ام کست غلط برو بدر شد روز تیم اگر بود نمیشد تمای تاریکی تا جای تاریکی و یه شیشم کست فاق ویزیبیلیتی چی مای نمیگرد که ساید والا رود کی ساین رودا کی نیه بلشی رود ساین د ساین که زدم ما کم چر که ما د تیزی گفتم بس نه دیگه ساین کست میده شد اما د ولی شیشه گاڑی تا شیشه را چیزا کرد ساین مان تمام طرف رفت مام گاڑی ور تیز برو در کدم اما دم نزدیکی خانه کست دیگه او تیم که که ما درو میمادم دیگه او تیم پلیس والا معلوم نه بس والا کال که چیکار کرد کی چند نه گاڑی پلیس هم تیم گرد روڑار درو چکر مزد کی پیدا کنه کی اکسیدنت کرده اکسیدنت کرده لیکن جای ریله کرده به هر حال ما نزدیک خانه رسیدم تو گاڑی پلیس والا مس پشتمات بس ما کی ټرن کدم گاڑی را ټرن اف کدم مطلب لبی روड استاده کدم پارک کدم بجلی گول کدم پلیس والا هم که استمات کام پیشتر او طرف روड استاده شد بس پلیس والا خبر نبود که می گاڑی است یعنی چر کی ترکیب بود یا شاید کست شیشه میدر کست وشنکت و چر کی ما اونج پارک کردم پلیس والا خبرم که خب میتونست گو گاڑی دیگه کس باشه گو بی قصور باشه اونج با استاده کنه چر کی ناوش نکرد ما اونج که استاده شد یک لحظه استاده که شاید ما توخ کنه که گاڑی مزید پیش موره نموره بس دید که ما بنی گاڑی ما شش یک لحظه 2 منت وری بس پلیس والا رفت گاڑی پارک کرد گرفتار خو نشدم لیکن مقصد از این استوری امبرسینگ استوری از وقت استوری شی ترسته که مو کسته یک نو استودنت آمد تو کسته بچی و غوب از پاکستان کسته بس ما اور اجازه دادم منیخ دیل کردی اجازه دادم که گاڑی مر بچلانه بس مر کسته قد پالیم بیش نه تاکه ما گاڑی کسته یاد بگیرم دیگه مطلب کسته چیزی استوری بیسیک شی بود که کانفیدنس نه مثلا ما 5 घंटे که تو ड्राइव کردی ولی گاڑی نو اتوماتیک ما کانفیدنس داشتم که ما گاڑی مینول رمونم و ما درباره مزید چیزاش خبر نبودم لیکن یک کټه خطر کسته مو تیر کردی ساین روډم میده کردی شیشه گاڑی رم کسته میده کردم به هر حال بزو یک اکسپریانس شد که نه یک اکسپرت بری تو باشه تاکه تو خاص کانفیدنس شونی تاکه مثلا کسته تو اذا كان بزو یک بچی وگو که بود مطلب یک دو روز وری پالیم شیشت ما کسته کم یه لبا منی ریزه گلیان چلاندم بس دستایم صاف شد دیگه چرا ما بیسیکش خبر بودم خالی دیگه مقصد دیگه بس ما از این استوری بود که مثلا تو مثلا یک تازه کی تو کم منی چیزک مایی کانفیدنس کی تو میتنه و ترسته که بعض اوقات تو میتنه تو دنجرس کارام کنی تو مطلب جان از خود د خطر بندختی جان دیگر کسته د خطر بندختی مقصد انزی استوریا کسته برای انزی بود دیگه دوستا شما وش کردن که بعض مردم کسته وقتی که علمی بیس منه یا فر مثال کسته دینی بیس منه یا سیاسی بیس منه یا فر مثال می تر بیسا منه شما منیزین کسته نوتیس کردن اونا دوستایی که مثلا کسته تازه از کالج برو بدر شده دیگه یا فر مثال کسته تازه پای خورمنی از این فیلد ماده یا که فر مثال دوباره گو سبجکت تازه گو داکومنتری کسته تو منه دیگه اوناش متون اونا قد جوش جذبه و بسیار قد های کانفیدنس کسته دیگه طرف کسته چیزامونه بعض اوقات او آدمایی که اکسپرت هسته بلیز نه کسته اونا از اونا کدام زیاد کانفیدنت کسته معلوم میشه و ما بلیز نه کسته حساب کنو که چیزامونه دیگه در زبانی آذرگی بگی که آفنسیو والا کسته رول دارن کسته مطلب لهجهش آفنسیو یا چیزش آفنسیو که یار ما خبر استم از تو که زیاد خبر استم از مو ای گب از ما صحیح است یا چیزی از ما کسته صحیح است خب دیگه لیکن مقصدی از ما این نیست که خدا نخواسته ما کسته ایر بگم که یار گر فرم سال شما تازه از کالج برو بدرشتین یا های سکول استودنت هستین
یا فر مثال شما نوجوان هستین شما دیبیت نکن، نه دیبیت کن او کسته برای شما کسته ما انکریج نم دیبیت بیشک شما غلط ثابت چنین یا بیشک او تیم شما افنسیو باشین، لیکن بعدن کسته وقت که شما زیاد خواندین زود ریالایز کن که یار ما کسته یک بلوک جای کسته ما غلط بودم، یک زمان کسته یک پوزیشن که ما گرفتم غلط منیز بالکل شرمندگی نیایی، بالکل غلط کار نیست. دیبیت گبزدو دیسکشن کدو همیشه کسته چیز است، همیشه صحیح است، همیشه کسته او برای پختگی شما خوب است، او کسته برای از اینکه مطلب شما انکریج کنه برای چیزا کنه برای زو کسته خوب است. دیگه ما هیچ وقت مردمار کسته د بنیاد از کسته سرزنش نمونم، چرکی ای دنینگ کروگر چیزر که مطلب افکت که ماش مور دیاگرام شنه شده دوم بعض اوقات بعض مردمان منی سوشل میڈیا کسته ایر نگاتیو طریقه هم کسته استعمال نه، یعنی مطلب ایر استعمال نه مگه یاره اگر تو فر مثال ینگ استه یا فر مثال تو مطلب چیزی تو کریدنشلز تو کم یا فر مثال تو کسته کم خانده یا فر مثال کسته تو تعلق است تو سیم نه ورد است، بس مطلب شسته تو کسته یه کانفیدنس خو بشک تو ره، لیکن تو کسته مطلب شزی است که تو چیز بگم دیگه تو دم بسته در دیگه زبان بگم یا فر مثال کسته تو چیزا نداره، این مطلب کانفیدنس خود داره، اعتماد خود داره، لیکن تو صلاحیت نداره، صلاحیت فهمش نداره یا چیزیش نداره، کسته صرف بعض مردم کسته از طول استعمال برای زیگی برای دیگه کسته تیک کنه. در نظر از ما کسته این غلط فهمی از این چیز است، چرکی دنینگ کروگر کسته بله تمام از ما کسته تمامی از ما کسته زی مراحل تو که جینیس باشی یا تو که بخشش باشه لفظ استعمالم که مطلب دم به دم باشی دیگه اردو چیزا کستم تمام از مو کسته ازی تجربات کستم و تیر مشی بیشک حتی اگر تو من یک فیلد اکسپرت هم باشی منی دیگه فیلد های که تو اکسپرت نی نالیج است تو کسته کم است یا بیسیک است مو بازم نمزی اثر کسته نمیتونی خود کسته محفوظ کنی دیگه ای ترم کسته موشه که فر مثال ما چرا من یک فیلد اکسپرت هستم باز ما تر محسوسم که ما منی هر فیلد کسته اکسپرت هستم. خب از این تر زی خاطر کسته ای مو تمام از موزی اکسپریانس کسته تیر مشی پس مو کسته مقصد یه ویدیو نبود که ما کسته را چیزا کنم که استعمال کنم که بگم یار چرکی اگر یانگسترز است یا نوجوانای از موسته که اگر اونا جذباتی یا فر مثال دیبیت منه یا فر مثال سوال منه یا فر مثال چیزا منه دیگه اونا کسته اعتماد به نفس از نکسته کازی بسته نه ما اور کسته انکریج منم ای دبلی ازی چیزا کسته و تمام از مو حتی که او که اکسپرت هستم من یک فیلد اکسپرت من دو فیلد اکسپرت من سه فیلد اکسپرت من تمام فیلد خو اکسپرت نیستم بس امروز خاطر کسته من ازی تجربه کتیر میشه، لیکن مقصد از این ویدیو است که او وقت که فر مثال تو اعتماد به نفس کاذب کی تو داره وقتی که تو از او که تو تامو پر وقتی که تو کم میخانی کم پیش موری وقتی که تو تا پریدی وقتی که تو برای خود داوت آمادی بس اونو داوت کسته تو استفاده نکنه تو یلا نکنی فیلد بلکه تو داوت استعمال که برای که تو خود بهتر کنی بهتر تو که اینجا صبر کده وسیله کدی بس تو استی اعتمادی به نفس تو زیاد میشه پیش موری یه اعتمادی به نفس تو که بالموره این دفعه که بالموره ای کستر د بنیادی حقیقی تجربات است، حقیقی لیسنز است که تو از بنیاد فیلر سیاسی د بنیاد حقیقی علم است، د بنیادی حقیقی تجربات است، اسکیلز است. خب اینی کسته که چند کسته مقصدی از این چیزا بود در نظر از ما کسته کافی است اگر ما میتونم منیز یک چند پوینت دیگه بود که اید کنم، لیکن یک کسته ویدیو دراز میشه. امیدم دوستا کسته ویدیو کسته برای شما مفید بوده باشه و وقت شما کسته ضایع نشده باشه. شما اگر گو سوال دارین اگه تجویز دارین تنقید دارین از ما کسته برسنین ما کسته ضرور پرسپالونم، چرا که بعض اوقات دوستا کسته از ما سجیشنز یا فر مثال بعضی چیزا رأی مونه، لیکن مسئله ترسته که ما باید خمام بیشتر توخ کنم نه که فر مثال یاره آیا امی گپ یا امی چیز کسته امی برای مفادی عامه است برای عمومی مردم است یا که نیست. اگر ما فر مثال گوتم یگو تجویز شموره یگو چیز شموره کست اگر ما جواب شیره چیزیش ندادم ما از دوستا کست معذرت میخوایم، ما تلاش کنم کوشش کنم که تمام را یک نه یک طریقه کست جواب شی بیدم، لیکن بعض اوقات بعض چیزا کست ما
تومرم اندازه از ما کستو در رای اما در مفاد رای اما نیست بزنم خاطر کست او مقصد از من نیست که ما ایگنور نم خدا نخواست یا فر مثال او دوستایی که از یلا کمیونیکیشن که داره او کست اونا ورتی چیزیش نیست نه ما میگم فی الحال د فلانی سیچویشن د زی سیچویشن د زی حالات ای شادی گبا یا ای چیزا کست برای مفاد عامه نباشه مطلب یک ججمنت است ماسته مازی دوستا کسره معذرت میخوایم بعضم کست شور انکریج نم سوال خو تنقید خو تجاویز خو هر چیز کسته که اینچ درین یگو انفورمیشن ایدیا درین کسته ضرور شریک کنین روز شما خوش تشکر